سلام دوستان، خوش اومدید به گیم پلی بعدی بازی رزیدنت ایول. خدا رو شکر بازی یه مشکلی خورده بود. من اصلا ترسیدم، گفتم بابا سیو ایوامون پرید، ما یه همه زحمت کشیدیم، اینا اونو رفتیم اینو رفتیم فلان از این داستانا، ولی خدا رو شکر که مشکلات برطرف شد و برگشت. اوکی، این در قفله، این در رو باید بریم. هم که فقط خدا رحم کنه دیگه. اینجا فکرم اول یه فایتی باید باشد. ویت تو وایسا دیگه، نمیخواد دنبال من بود. خب این چیه؟ آها آقا اینجا هم یه دریه که اینم قفله. حالا خوشبختانه یا متاسفانه اینجا تیره. خب تیر فراوون به معنی دشمن زیاد دیگه. حالا چی خوبم نیست مثلا تیر زیاد میده از این داستانا. و پشت این تابلوها هم که حالا عکس سدلر هست روش رو بگردید حتما. حالا اون دیگه هم میتونید برین دیگه، کلیک کردن دیگه فوقش یه چیزی در بیاد به نفتون. اینجا به من 5000 تا شمش. اوه آقا اینجا هم بهتون بگم یه داستانی داره. این یه برادری اینجا هست خیلی عصبی و خیلی وحشتناکه. امیدوارم که فقط این برادر عزیز دهن ما رو سرویس نکنه. خب اینم که در مورد اون داروه بود فکر کنم که لوئیس میخواست بیاره، همچین داشته بود. مرسی واقعا. اوضاعمون چجوریه؟ بدک نیست، میتونه بهتر باشه. بدک نیست دیگه، اوکی. خب فقط مونده که یه چیز اونو یکم بهتر کنیم دیگه. اسنایپرمون هستش و اینجا یه کلید هست اینجا، اینو برمیدارید توی پشت سر من. خواهر که وقتی بلایی سرت نیاد. اینجا رو گشتیم، فکر میکنم کلید این بوده باشه. بله چیزای خوبی هم داریم برای فروش اگه اونو. بله آقا اینجا دیگه داستان به راهه. این برادرمون که میبینید اینجا رو نشونتون میدم، چشماش دوخته است. این استاد خیلی عصبیه الان، یعنی میریم کارو برامون در میاره. این چشاش دوخته و فلان و آره خیلی عصبی هم. مثلا بریم داخل متوجه میشید. الله اکبر. مثلا الکی الکی ضربه‌ای زد به ما. اینش که آقا در اومد. حالا میریم سراغ چی؟ سراغ این. الو خب آقا این زدیم، بعد زود بریم رو این. خب این چی شد؟ من نمیدونم، مثلا احساس کنم باگ گرفت یه لحظه گیمو. نمیدونم جریان چی بود. اوکی یکم از اینو لیون. آقا این نه، فکر کردید تموم شده؟ کاملا اشتباه فکر کردید. اگه فکر کردید تموم شده بدونید که اشتباه فکر کردید. چه تکونی هم میخوره. یه لحظه آروم وایس ببینم این پشت چیه؟ این سوسکات زشت اینجا. الله اکبر. خیلی خوب دیگه مجبوریم با این. الو آقا این چه اینجوری؟ قبلا اینقدر بد نبود. آها مردش بالاخره. اصلا
قبلا داستانا این دنگ و فنگا رو نداشت من یادمه. حالا من یکم بد قلق شده ولی خوبه که خب قبلا این داستانا رو نداشت انقدر سخت بشه زدش راحت با 2 تا تیر و اینو میمرد. خب چی شد الان؟ کمباین میکنیم این رو با این و جون نمیزنم واقعا. من خیلی فشار میشم جون بزنم چون چیزی استفاده نکرد. الان این چیزی هم دراب نکرد واقعا. خب اینو باز شد جلوی راهمون. اوکی همین دره باز شد هم جلوی راه ما باز شد. اوکی این گوشه چیزی نبود. هیلمیل جون پول هیچی صفر نه هیچ چیزی واقعا فکرم نبود دیگه. اوکی تو هم دنبال من. او از این سوسکوی خطری در آورد و بعد با شاتگان یک ایزونی حلالش کنیم. شاتگان اصلا الان که نگاه میکنم تیراش خیلی کم شده. بنده خدا استفادهش بالاست. هم که هیچی دیگه خوشسالی دیگه. تو هم یه دنبالم. خب من اینجا خصاصت به خرج میدم جونمون نمیزنه جریان داره. اینم یک حرکت زیبا برای شما عزیزان. اینا رو اینجوری میزنید. حالا یادم مثلا اون چیزه یاروه نبود الان اومد اصلا تعجب کردم واقعیتش. یوز یه جونم یه ذره خوش خود آها اصلا اربابت هم بیار که دیگه خیالت راحت شه. چیزی هم نیست اینجا. اوکی با من گشتی بزنم احساس کنم یه چیزی اینجا بود و من بر نداشتم. یه همچین حسی دارم. نه واقعا همقدر خشک و خالی هیچی نه. آقا تو به این ور رو دست و پای یه جایی هست البته ما از اشلی جدا میشیم دیگه اونجا یکم وای یا خدای شکرت. آقا اینجاست که این دوباره به درد ما خواهد خورد. چرا؟ چون یکی میزنیم تو این و فرار. یکی میزنیم تو صورت این مثلا و فرار. میایم اینجا یکی هست یکی میزنیم تو پای این چند تا میزنیم تو کله این نمیدونم یکم بعد از این ور فرار میکنیم. کلا فرار کنید بزنید دیگه. داستانش کلا همینه. یعنی نمیشه مثل آدم به قرآن بازی کرد. اینا همه میافتن الکی. خیلی چیزای باحالی ان واقعا. آها نمور. اینو نگاه کن چقدر سخت جون بود. بابا اینا نیرو کمکی اومد براشون بچه ها. اگه واقعا همینقدر که اینا براشون نیرو کمکی میاد برای موبیات واقعا عالیه. مثلا یه نیرو کمکی باشه به لیون کمک کنه اینا رو بزنه عالیه واقعا. همین اشلی یه اسلحه بدم دستش بزنه خیلی به خدا خوبه. چون پولا هم در همین حین بردارید که این حرکت ها رو میزنید. خب آقا تیر از اینا زیاد داریم. آها عمرن بزنم تو دست به این بخوره. اینو نگاه کن. عوارضی برای چی ثبت میکنه آقا اون سرعت میاد.
آه اشراب شد برادر پر کنه. یک لحظه بایستید، حمله نکنید دوستان تا ببینم اینجا چی به چیه. خب این از این. آها حالا آقا رسید نوبت ما. راحت جمع کنید طلا پول. یکم نمیدونم پشت سرم صدا در میاره، داره میاد نمیدونم کج را میره راست را میره. اینا رو محل ندید. کجا سرنو جدی یکی داره میاد فکر کنم ها. خب اینا رو هم بر میداریم. اینا رو نگاه کن، لشگر کشی کردن واسه من یه نفر. چجوری بهت نخور؟ میشه بری بیفتی تو آبا؟ خیلی من خوشحال میشم. خیلی خوب اینم کلمه آخرشو گفت، خدا رو شکر. اینجا جای سختی هم داریم، اشلی رو مجبور بدیمش این بالا برامون 4 تا چیز میز هندل مندل کنه، اونم داستانی داره برای خودشو. خب آقا همه رو جمع کردیم. آقا من مطمئن شم پول مولا جمع شده واقعا، چون پول نباشه دیگه میدونید دیگه داستانو. اینجا هم که هیچی، اینا هم که هیچی. آها چی؟ خانی چی؟ بنده خدا افتادیم پایین. بنداز بابا بچه رو احمق. ببینیم کجا حالا میبریش. حالا الان مثلا اونو برداشتی بعد خود کجا ببریش؟ بابا اینم که همش گیر میکنه. اینو ولش کنی بابا، نمیبینی جیر جیر بوده بابا، سرمون درد گرفت مثلا وسط گیم زدن. ولش کنی دیگه. خب آقا این بیاد با همون، چون که آقا این دیگه میبینید دیگه داد میزنه فاتحه ویدیو رو میخونه دیگه، جیر جیر میکنه. آها به به دوتا اینقدر به به چی در اومد واقعا، دستش درد نکنه. خیلی نیاز داشتیم به همچین چیزی. تو اینجا بیا وایسا، منم میرم این ور وای میستم و شکلات جایزمون اهرام پل. خشاب من بیام اینجا کنم یکی الان بالای چیز بخواد بپره. نه نپرید خب خداش. خب آقا من از این در بریم بیرون. برادرات آماده سورپرایز هستن. یکی از این بالا میپره، اون بهش نپرید. خب این برادرمونم که اومد اینجا زانو بزن. آها بابا نشکست کردش دیگه، من مثلا این کلش بشین نشکست دیگه. اوه دیدی میخواست منو بزنه. الله اکبر. اوه اگه اپوش رو در بزنی من میدونم با تو. خب اینم بیاد همراهمون دیگه. برادر و اینجا شاتگان رو براق کنه. بودو نه این جون داره نه من جون دارم. خب یکم این یوز اشلی. اوکی آقا خب بزن بریم ولش کن. الان اینجا وایسی میخواد خونتو بخوره. خب
اینجا یک سوتی بعدی من دادم اصلا وایستادیم اینجا، بعد یکی میزدم میرفتیم. خب میمونه یک اهرم اینجا که اینم میدیم. داشت تو بزن که من مواظبتم، میدونی چی میگم؟ مثلا تو الان نمیتونی مواظب من باشی، من نمیتونم مواظب باشم. خب یکی آقا با کله سوسکی الان میاد این بالا فکر کنم. آها سوسکش مرد، تموم شد. خب اوه یعنی چی دیگه؟ هیچی هم دراپ نکرد، خدا لعنتت کنه. خب آها آقا اینجا جای سختشه که نمیدونم این بعد بره اون بالا و این میره اون بالا، ما بعد این چه نام پوشش و از این داستانا به خدا بعد وقتی واسمون درست میکنه. ولی ببینیم اینا رو بزنیم. یا حالا الان تیر رایفل میخوایم، شاتگان میده، شاتگان میخوایم رایفل میده. خب اول از این سمت بفرمایید بالا، بله و برید قشنگ ساپورت خوب. باشه آقا تو فقط لطفاً برو و نمیر، همین واقعا. الله اکبر، بچه رو میخواد بگیره. خب آقا این یکیش اومد بالا. وای بچه رو بردن. خب من مجبورم دیگه اینجا شاتگان رو بکشم بیرون و برخورد مسلحانه با اینا داشته باشم. خب سریع میریم سراغ هدشات کردن این. این یک حرکت به اینو اصلا کلا من همیشه با اینجا مشکل دارم، اینا رو که باید وایستادم. ببینید این برای رو بله میکنید واقعا، یعنی رو مخترین مرحله ممکنه همینه که این دختره میخواد واسه ما یه کاری بکنه، دهنمون سرویس میکنه. بیا باز این یکی دیگه اومد. آقا ما این نخواهیم ایمان بیاریم من کیو ببینیم واقعا؟ خب آقا اینم اومد بالا. بیا پایین بدبختمون کردی بابا تو این کارات. خب این اگه تو واقعا تو فکرته که بیای این ور شایدن برات متاسفم، چون که من اینجا با این میزنم تو به سلامت. انشالله خدا رو شکر اینجا رو میتونه بپره، اینا که بعد واسه اونم یه داستانی در می آوردیم. اوکی گود بای. خب الان داستان چیه؟ خب یه سیو اسلامی اول اینجا داریم دیگه. چی؟ اینم تیراشو کامل کنم. خب لیون هم خودش اصلا جون نداره، حالا برامون نیارید. خیلی بد بازی کردم خودم میدونم، تیپ بدی دادم و خوبیش اینه که یکم چیز داریم، چیزی سیو کردیم حالا داریم، بد نیست اونقدر اوزامون. گرنیدا رو استفاده نکردیم، فقط یادمون رفت. چون اینجا چیه اگه گفتید؟ هیچی. اینجا هیچی، جعبه معبه و تیرو اینا رو قشنگ برمیدارم بعد سیو میکنم دیگه. خب اینجا هم که این نمیدونم اینجا یه چیز داره، حالا میری اونتون اسلحه بهت میده، اصلا هم جریانش چیه. حالا میرم اوکی بود به راهش میکنیم بریم دیگه.
خب گرنید، من توقع یه چیز خیلی بهتر داشتم از داخل این واقعیتش. اینجا هم هیچی نیست. داخل این چی؟ اوپن. اوکی. خب قرار مثل که یک دعوای جنگ درست حسابی، چون که داره بهمون خیلی تیر و اینجور چیزا داستانا میده. اوکی ببینم این چی داره برامون و بعد بریم سراغ چیز سیو و انشالله دیگه خدا نگهداری و از این داستان ها. چی دارم برای فروش؟ یه دونه رینگ دارم. یس 3 تا از اینا جمع کردم. یکی از اینا بیشتر چیزی جمع نکردم دیگه. یه رایفل هم دارم. این هم داشت مخصوص خودت این رایفل. خیلی خوب دوستون اوه باسته ببینم. خوشحال شدم که هم سایز ایکس لارج این آورده. وقتی هم نه اشتباهی دارم هیچی نیورده واقعا. این اسلحه که خیلی فایر پاور خیلی باحالی داره ولی خب فعلا اوکی نیست چون ما بجاش اون یکی دیگه رو خریدیم دیگه. چیز دیگه هم نداره. این رایفله هست فقط دوستان که خب رایفله الله اکبر جایی هم میگیره. اون به قد جا میگرفت این به چیز ارزی. خب میذارم اینجا اینو تمام. خب پول داریم فراوون. شاتگان یکی اینو بعد حاجی ارتقای امامی بدم. یکم شاتگانمونو چیزش کنم شیشش کنم. شاتگان فعلا یعنی نمیده واقعیتش بهمون کلا. اینو که ندارم الان اینه فعلا که تیراش بشه 18 تا. اوکی اوکی اینه اونم 10 تا خودش بهمون داد چون داشتیم و اینا. بریم سیو. خب سیو 29 پایینی 27. خب دوستان امیدوارم که از این قسمت هم لذت برده باشید. یکم بد بازی کردم ببخشید، از راه دستم یکم در رفته. تا ویدیو بعدی میبینمتون. دم تک تکتونم گرم. فعلا بدرود.